سلام اومدیم سراغ یه بررسی پلان خفن جالب انگیز، یه جاهایش تأسف باره و غیره. خب اول از همه بگم که خاله و دایی و عمو و اوستا بنا و نمیدونم شاگرد بقالی سرکوچه و فلان و اینها برای شما معمار نمیشه. لطفا طرف مشورتتون یه معمار باشه، یه کسی که در این زمینه تخصص داره. بریم سراغ این پلان. یه کلیتشو که نگاه میکنیم درز انقطاع پخی، این هم دوبر پس میشه انگار یه زمینیه که سر نبشه، دو طرف همسایه داره، این دوتا گذره و اینم که پخیشه. تا اینجا که مشکلی نیست. اوکی. کورترین نقطه ممکن رو هم به عنوان راهپل و آسانسور در نظر گرفته. اوکی، ما مشکل نداریم باش. اینجا مسئله میشه دو تا نکته است که تو این پلان میخوام بهتون بگم. یک، اگه من در ورودیم این قسمت باشه، عملا در که باز بشه من وارد حمومم میشم. نخوام وارد حموم بشم، باید وارد اتاق خوابام بشم. اینکه در سرویس اینجا حالا این دیوار نمیدونم چرا به این نچسبیده، بحثش جدا. در سرویس این قسمت در فیلتر ورودیه، خب خیلی هم اوکیه، ولی قسمت خصوصی خیلی در بخش ورودی وارد شده و یا برعکس. این یه نکته. حالا دیگه من کار به ابعاد سرویس و حموم و اتاق خوابا و کمد و دات عجیب و غریبش نمیشم، کاری ندارم به این قضیه. میرم سراغ نکته دوم. این که ببینید من یا این رو یعنی این ضلعمو یا این ضلعمو به صورت گونیا میگیرم که از اون بتونم مابقی ازلامو پیاده بکنم. اوکی. مسئله اینجاست که نه با کنسول این قناسی جبران شده، یعنی همزمانی که کنسول اومده جلو برابر با همون قناسی اوریبی پایین زمین اصلی، کنسول هم همینجور اوریب اومده جلو، یعنی اینجا سعی نشده که یک کوچولو جبران بشه این قناسی. این هم کاریش نداره. این اگر اوریبه و این پخی هم که طبیعتا اوریبه، دست من و شما نیست، حالا مگر اینکه تو کنسول جبرانش بکن. ولی اگر این دیوارم اوریبه، مقصر اصلی طراحشه یا پیشنهاد دهنده. حالا اینو من احساس میکنم کار طراح نیست، به این خاطر که خیلی ها میگم همون طرف مشورتاشون این اتفاق رو براشون رقم میزنن. چرا ما باید دیواری رو، تیغه‌ای رو داخل پلان کار بکنیم که تعریف شده نسبت به هیچ زاویه‌ای نیست؟ یعنی من اصلا نمیدونم این پخیه من خودش زاویه داره، اون که هیچی، من اینو تحت چه زاویه‌ای بیام انجام بدم؟ 20 درجه، 30 درجه، 32 درجه و نیم، اصلا همچین اتفاقی نیست. پس ما تیغه با زاویه تعریف نشده در پلان ترجیحاً نباید بذاریم، مگر ما طراحی خاصی داشته باشیم که کل پلانمون رو داره اون تیغ بعدی با زوایای غیر متعارف تعریف بکنه برامون. ما همه زوایامون رو اینجا سعی کردیم گونیا بگیریم، تو اینا یهو یه چیزی اومده اینجا مثلا دست طراح خورده توی، چون با اتوکد هم طراحش روتیتو زده یه کوچولو اینوری شده، گفت حالا ولش کن دیگه، بذار به این حالت بره. آشپزخونه چون تو کجی از این ور، این همسایت هم باید کج باشه، به کجی خودتون ببخشید. این حالتی که اگر این رو میومد گونیا انجام میداد کار رو، هم اتاق خوابش مرتب تر میشد، هم میتونست با توجه به اینکه اینجا گوشه سازیمون زیاد شده یه تراس برای این واحد بذاره. من یه واحدی دارم که هیچ تراسی توش وجود نداره، این فاجعه است. تمام.